این فرد نقش بازی کنه و گفته که تمایل داره که سلامت جسمی و روانی و روحی و شأن انسانی خودش رو در اون حد بیاره پایین. اگر جواب نه است، این حرف خیلی مسخره‌ایه و اینکه تو عزت نفس نداری و نمیتونی از خودت دفاع کنی و نمیتونی بگی که این قیاس اصلا قیاس مع الفارقه و خودتو از یه بازی روانی بیاری بیرون، دیگه مسئله خودته، نمیتونی کسی دیگه ای رو بابتش سرزنش بکنی. اما اینو که بذارید کنار، اصلا اینکه خانم ها لذت میبرن یا نمیبرن رو بذارید کنار. تنها خانم هایی لذت میبرن که یک، به صورت استثناء پایانه های عصبی خیلی بیشتری نسبت به خانم های عادی در ناحیه دهانه مقعد داشته باشن که این استثنایی که بهتون میگم 1 در 1000 1 در 10,000 در نظر بگیرید. چیزی نیست که مثلا بگی من امتحان کنم ببینم منم پایانه های عصبی بیشتری دارم یا نه. خب یا مثلا آقایون برید به خانم این حرف رو بزنید. for sure not. اما این استثناءات همیشه در همه چیز وجود داره و ما نمیخوایم منکرش بشیم. ولی گروه دوم که خیلی بیشتر هستن، خانم‌هایی هستن که این خانم‌ها از نظر روانی از رابطه مقعدی لذت میبرن که این در آقایون هم هست. خیلی از آقایون از نظر روانی از رابطه مقعدی لذت میبرن. چجوری؟ الان بهتون میگم. توی رابطه مقعدی یک احساس تسلط و یک به اصطلاح یه نسبت قدرت خاص وجود داره. اون فردی که on top of this relationship روی کار به اصطلاح بهش میگن، کسی که قدرت رو به دست گرفته، کسی که قرار دخول انجام بده از رابطه از ناحیه مقعد به اون فرد دیگه، احساس قدرت و تسلط بیشتری و کنترل بیشتری و حتی پرخاشگری بیشتری رو نسبت به فرد دیگه داره. یعنی در حقیقت اگه در مورد روابط سادیس مازوخیست شنیده باشید، دیگرآزاری و خودآزاری شنیده باشید، این میره توی اون دسته، اون کاتگوری. به این معنیه که وقتی که اون کسی که داره با رابطه مقعدی برقرار میشه داره زجر میکشه، درد میکشه، خواهش میکنه که آرومتر این رابطه رو داشته باشه، من درد دارم متوقفش کن، التماس میکنه به فرد دیگه، اون ایگو، اون خودشیفتگی، اون خشمش، اون ضد اجتماعی بودنش، تمام اون احساساتش تقویت میشه در این رابطه و یه لذت روحی روانی میبره از اینکه یه فردی رو داره کنترل میکنه یا یه فردی اینجوری تو چنگش گیر افتاده. و خانوم ها هم، ما عده زیادی از خانوم ها رو داریم که به نوعی مازوخیسم خیلی سمال، کوچولو توشون وجود داره و از یه اسپنگ خوردن، ضربه خوردن در رابطه جنسی تا رابطه مقعدی خشن و دردناک تا حدودی براشون میتونه لذت بخش باشه. یه نکته بهتون بگم، آقایون و خانم ها، این مسئله خیلی مهمه. هیچ وقت این حرف من رو بر این موضوع اینجوری برداشت نکنید که پس خانوم ها دارن لذت میبرن حتی اگه نشون بدن که دارن درد میکشن یا در کلام بگن که من این رابطه رو نمیخوام، پس من توی این رابطه بنا به حرف فلان روانشناس میتونم خشونت به خرج بدم، فشار بیارم، کار خودم رو انجام بدم و بی توجه باشم به حرف این خانم. این هرگز به این معنی نخواهد بود. شما قبل از رابطه جنسی میتونید با هم دیگه مکالمه داشته باشید و در مورد احساسات و عواطفتون صحبت کنید و میتونید در حین رابطه جنسی کلاً اکت دیگه‌ای داشته باشید. یعنی قبلش بگید که من مثلا فلان چیز رو دوست دارم، ولی در طی رابطه جنسی وارد یک رول یا یک نقشی بشید که مثلا یه سناریویی برای رابطه جنسیتون داشته باشید. تو سناریو اتفاقا خیلی هم مثلا مشکل داشته باشید با اون قضیه، بخواید بعد روانی خودتون رو سیراب بکنید. اما اگر شما صحبتی نکردید، توافقی نکردید و این خانم داره به شما میگه نه، 100% 100% شما حق ندارید رابطه با این خانم داشته باشید یا ادامه بدید، وگرنه مستحق این هستید که به عنوان متجاوز شناخته بشید. متجاوزها شاخ و دم ندارن. متجاوزها کسایی هستن که وقتی یه خانم میگه نه، رابطه جنسی رو ادامه میدن، چون از اون خشونت خوششون میاد، چون از اون کنترل کردن خوششون میاد، چون از اینکه ببینن یه آدمی تو دستشونه، تو مشتشونه
و میتونن هر کار دلشون خواست بکنن و خشمی که از گذشته جامعه آدمای مختلف خانم‌ها شاید دارن رو سر این آدم خالی بکنن، لذت میبرن و بعد خودشون رو توجیه میکنن به اینکه نه اونم داشت لذت میبرد، اون فقط توی اون رول یا توی اون نقش بود که مثلا نمیخواد، ولی معلوم بود که لذت میبرد. خیلی خیلی از متجاوزها جمله که در تایید خودشون میگن همینه، میگن که اون خانم هم آمادگیشو داشت، اون خانم هم لذت میبرد و اونجا داشت وانمود میکرد. شما هیچ وقت نمیتونید با یه خانم رابطه جنسی داشته باشید و اون خانم بگه نه، یا بگه من درد دارم، یا بگه متوقفش کن، یا بگه من نمیخوام این رابطه رو، و شما با خودتون بگین که نه این داره نقش بازی میکنه، بعدش هم نمیاد انگار از این قضیه. به هیچ عنوان این اتفاق هرگز نباید بیفته و اگه بیفته شما متجاوزه میشید، واقعا متجاوز میشید. متجاوز فکر نکنید شاخ و دم داره، متجاوز یکیه مثل همه که داره بین ما زندگی میکنه. ما تعداد زیادی افراد داریم، تقریبا میشه گفت از در خانم ها از هر 5 نفر 3 نفر، در آقایون از هر 5 نفر 2 نفر یا رابطه جنسی به شکل تجاوز داشتن یا تعرض داشتن. تعرض یعنی ممکنه یه لمس ناخوشایند یا یه نزدیک شدن یه فرد، تاچ کردن ناخوشایند رو تجربه کردن و این براشون تبدیل به یه تروما شده. پس چیز خیلی عجیب غریبی هم نیست و خیلی توی این زمینه باید مراقبت کنید. تنها راهی که داره که اگر که یه خانومی داره ممانعت از شما میکنه، از رابطه جنسی با شما میکنه، شما ادامه بدین، اینه که قبل از این رابطه جنسی با هم صحبت کرده باشید و این رو به عنوان یه سناریوی جنسی، یه نقش بازی کردن جنسی صرفاً برای لذت بردن و تنوع در رابطه جنسیتون در نظر گرفته باشید. و اگر این توافق قبلش نشده باشه به هیچ عنوان شما این حق رو ندارید. اگه با همه حرفایی که من زدم باز اصرار داری که این رابطه جنسی رو داشته باشی، از لوبریکانت توی رابطه جنسی حتما استفاده کن. لوبریکانت چیه؟ ژل ماننده، روغن ماننده و در ناحیه واژن یا در ناحیه مقعد برای خانم ها استفاده میشه. انتقالی برای میکروب نداره، در حالتی که پلومب هست یا شما دارید درست ازش استفاده میکنید و نگهداری میکنید، انتقال باکتری و میکروب نداره. حتی بعضی از انواعش هست که ضد باکتری، ضد قارچ هست و میتونید استفاده کنید. کاری که میکنه چیه؟ کاری که میکنه اینه که استحکاک بین ناحیه تناسلی خانم و آقا رو کم میکنه، لغزندگی رو زیاد میکنه و آسیب به اون ناحیه رو کمتر میکنه و دخول رو راحت تر میکنه. و اگر زیاد استفاده بشه میل جنسی رو در همون لحظه که زیاد استفاده شده لذت جنسی رو کم میکنه و اگر به اندازه استفاده بشه برای خانم‌هایی که نیاز دارن یا برای افرادی که میخوان این کار رو انجام بدن کمک میکنه که آسیب یه مقداری کمتر بشه. رابطه جنسی مقعدی بدترین چیزی که میتونه به شما آسیب بزنه اگر بعد روانیشو در نظر نگیریم، اینی که میکنم یعنی تو پرانتز، خب اگر بعد روانیشو در نظر نگیریم، فشار، زور و خشونته. اگر بذار اینجور بهتون بگم، زمان لازم برای یه رابطه جنسی مقعدی که ما بگیم آسیب دائمی در شما ایجاد نکنه و تکرار هم نشه برای 1 یا 2 دفعه، حدود نیم ساعته. از شروع تا پایان دخولش حدود نیم ساعت طول میکشه و توی یه ویدیو دیگه براتون میتونم اینو ضبط بکنم که چه مراحلی داره و انشالله سابسکرایب کنید کانال من و همراه من باشید، تمام اینها رو براتون توضیح میدم. اما نیم ساعت طول میکشه مرحله پیشنوازیش و آماده کردن بدن خانوم و ریلکس کردنش برای این رابطه مقعدی واقعا زمان بره. این چیزی که دارم بهتون میگم بر اساس دیتاها و منابع علمی که در زمینه سکس تراپی مطرح شده، نه آنچه که در کشورمون هست یا در مذهب و اعتقادات ما هست که خب کلا ممنوع هست و کلا یه کار مکروه هست و پسندیده نیست. و اگر شما در یه زمان 3 دقیقه یا 5 دقیقه به دخول رسیدید، شما آسیب رو حتما کم یا زیاد خواهید دید. و اگر مثل فیلم های پورن بخواد این رابطه در یک فشار یا یک دخول انجام بشه، دخول کامل در یه لحظه انجام بشه، حتما شما خونریزی خواهید داشت بلا شک. و حتی خانم‌ها ممکنه بیهوش بشن در اون رابطه، یعنی درد انقدر زیاده و شوک انقدر زیاده که این مثل یه تروما میتونه براشون باقی بمونه همیشه.
پس تمام رعایت کردن این مسائل برای یک رابطه جنسی مقعدی که شما اصرار دارید به انجام دادنش و من توصیه نمی کنم، برای بارها دارم بهتون میگم، لازمه به خاطر اینکه شما سلامت بیشتری داشته باشه. دوستان، رابطه مقعدی مثل پوشیدن کفش پاشنه بلنده. یک کفش پاشنه بلند ناراحت که سایز پای شما یا قالب پای شما نیست. در یه رابطه جنسی ممکنه شما درد احساس کنید، ممکنه آزار ببینید، آسیب‌های جزئی ببینید، مثل یه بار پوشیدن این کفش و رفتن مهمونیه. اما اگر این کفش رو بارها و بارها بپوشید، روی زانوتون، روی پاتون، روی لگنتون، روی کمرتون، روی اعصابتون، روی زیبایی پاتون و همه اینا تاثیر میذاره. و رابطه مقعدی هم دقیقاً همین داستانه. در رابطه مقعدی وقتی که تکرار ما داریم، وقتی که چندین بار تکرار میشه، اول این که اون مقعد شیپ خودش رو از دست میده. یعنی اون ماهیچه‌هایی که کاملا تایت و سفت بودن و جلوی خروج نفخ معده رو میگرفتن، جلوی خروج مدفوع رو میگرفتن، الان یه مقداری شل میکنن، یه مقداری آزادتر میشن و گاهن دیگه جمع کردن و منقبض کردنش مثل قبل برای اون خانم میسر نیست. و خانم ها اصلا چیز عجیبی نیست، ما موارد اینجوری زیاد داریم که کنترل باد معده‌شون رو از دست میدن بعد از چند بار رابطه جنسی مقعدی، کنترل مدفوعشون رو از دست میدن و مشکلات واقعا جدی پیدا میکنن، چون شما با این ماهیچه کاری کردین که قرار نبوده برای شما انجام بدن. اما کسایی که خیلی اصرار میکنن که نه الا بلا من میخوام این رابطه جنسی رو داشته باشم، یک بار امتحان بکنم اشکالی نداره، من درد و آسیبش رو تحمل میکنم، حداقل یه چند تا مسئله رو باید رعایت کنید. مسئله اول اینه که حتما شما باید از کاندوم توی رابطتون استفاده کنید. کاندوم 100% جلوی انتقال بیماری ها رو نمیگیره. اینو یه بار برای همیشه میگم، توی همه ویدیوها خواهم گفت، چون بیشترین مشکلاتی که ما داریم از همینه که فرد کاندومشو میذاره و فکر میکنه که اوکی دیگه پس من مشکلی ندارم دیگه، من دارم با کاندوم نزدیکی میکنم. و در مورد این قضیه توی ویدیوهای دیگه و در مورد بیماری‌های جنسی حتما براتون توضیح میدم که چرا و چجوری امکان داره که با کاندوم بیماری منتقل بشه. فعلا اینشو داشته باشید. چرا میگم با کاندوم واجب‌تره در رابطه مقعدی تا اینکه بخواید رابطه واژنی داشته باشید، رابطه نورمال داشته باشید؟ به خاطر اینکه وقتی که شما نزدیکی میکنید از مقعد، حتی اگر از لوبریکانت استفاده بکنید، یه سری پارگی‌های میکروسکوپی کم یا زیاد در مقعد خانم ایجاد میشه. این پارگی‌ها باعث میشه که تماس شما با خون این خانم به صورت میکروسکوپی، نه اینکه ببینید خونی هست، خب به صورت میکروسکوپی برقرار میشه. ویروس ها از خانم به شما و از شما به خانم با 10 برابر سرعت بیشتر و احتمال بیشتر منتقل میشه. و اینکه مثلا بعضیا بعد از رابطه مقعدی اون خانم کسی که رابطه مقعدی باش برقرار شده احساس خارش تو اون ناحیه میکنن، همون پارگی‌های میکروسکوپیه که در بدنشون به وجود اومده و این پارگی‌ها مثل زخمی که داره جوش میخوره و بسته میشه، مثل زخمی که وقتی داره خوب میشه میخوره و شما میخارنش. و این یه نشون است که این پارگی‌ها در شما ایجاد شده. و اگر کاندوم نداشته باشین به راحتی در اون زمان این میکروب‌ها و ویروس‌ها و همه چیز منتقل میشه و یکی اینکه آلوده ترین نقطه بدن خانومه، دو اینکه تمام بیماری‌ها از خون منتقل میشه. پس اگر کاندوم نذاشید آماده باشید که یه بیماری بد بگیرید. مسئله بعدی که باید بهش توجه داشته باشید اینه که این رابطه هر چقدر با سرعت و خشونت بیشتری اتفاق بیفته، آسیب‌های بیشتری رو برای خانم یا اون فردی که رابطه مقعدی باش برقرار شده خواهد داشت. توی ویدیوهای بعدی با من همراه باشین، بهتون مهارت‌های بیشتری رو میگم، اطلاعات و آگاهی بیشتری میدم، خصوصا در مورد روابط جنسی، فانتزی‌های جنسی، علایق جنسی، چیزایی که تابو هست و به خاطر تابو بودنش در موردش صحبت نشده و چون صحبت نشده شما اطلاعات غلطی دارید و چون اطلاعات غلط دارید آسیب میبینید یا دارید آسیب میزنید و زمانی میفهمید که دیگه خیلی دیر شده. لازمه که در مورد این مسائل توسط افراد متخصص صحبت بشه
برای اینکه آسیبی که به جامعه ما میرسه کمتر باشه و شما بتونید ابعادی رو که به عنوان یه فرد عادی شاید بهش فکر نکردید یا بهش دقت نکردید رو پیدا کنید و بهتر از خودتون و اطرافیانتون مراقبت کنید.